سلام، من فاطمه اختصاری هستم، شاعر و نویسنده ایرانی. زبان من فارسیه و بیشتر آثارم رو به فارسی نوشتم، اما در سالهای اخیر نروژی و انگلیسی رو هم تمرین کردم. در ایران ادبیات برای من راهی بود برای بقا، برای حفظ صدا وقتی که سعی می‌کردند خاموشم کنن. به خاطر ادبیات من بازداشت و زندانی شدم، سانسور شدم و مجبور شدم کشورم رو ترک کنم. مدتی رو در ترکیه بودم و الان ساکن نروژ هستم، کشوری که در اون آزادی نوشتن دارم، اما همچنان زبانم در تبعید هستش. ادبیات برای من همزمان وطن و سند بیوطنی هستش. نوشتن فقط روایت کردن نیست، نوعی مقاومته. مقاومت در برابر خاموشی، نیستی و دروغ.